سلام دوباره. توی این ویدیو میخوام کنسرت های 3 تا از سوپر استارهای موسیقی پاپ ایران رو مورد بررسی قرار بدیم. ببینیم کدوم یکیشون توی این چند ساله اخیر کنسرت‌هاش موفق تر بوده و تونسته بیشتر رضایت مخاطبش رو جلب کنه و اینکه اون وجهه خودش رو بیشتر تونسته حفظ بکنه. با من همراه به دیدن من بیا مهتاب در اومد، بیا عزیزم بیا صبرم سر اومد، میدونی قلبم تو سینه من زنجیر رو با کشف پونه های وحشی رنگ التماس و خواهش موزه خاکستری با شعله گرم نباده یا گلگوش عشقا با تو هم صدا بخونم، تو رو دوست دارم ای کاش تا ابد. به انتظار دیدنم نشستی، چهره در رو به عشق من نبستی، نشستی ای خدا خدا میکنی، اسم منو همش صدا میکنی، دنیا رو میخواستی برا عمر تو گذاشتی به پا. ای به داد من رسیده تو روزای خود شکستم، ای چراغ مهربون حالا تو دست بی صدا، دشنه ما شکر و غزل قصه مرگ عاطفه، خوابای خوب بغل بغل انگار با هم قریب. امشب ببین که دست من عطر تو رو کم میاره، امشب همین ترانه ها نفس نفس رو داره، صدای من به وسعت یکی شدن، بیا شکن بیا به جنگ تن به تن، بیا به جنگ تن. ویدیوها رو دیدید و مطمئنم که از تک تکش لذت بردید. اینکه بخوایم یه دونه از اینا رو انتخاب کنیم واقعا کار خیلی سختیه و اصلا به نظر من نشدنیه، ولی اگه بخوایم عملکرد این چند ساله‌شون رو مورد بررسی قرار بدیم به نظر من معین از ابی و داریوش موفق تر بوده، همین که خیلی تونسته بیشتر نظر مخاطبش رو جلب کنه. حالا خیلی از ایران به خاطر معین مسافرت میکنن و میرن کنسرتاشو نگاه میکنن، همین که خودش رو تونسته بیشتر نگه داره تو این سن بالا و اینکه خب خیلی موزیک خوبی داره دیگه، از رهبر ارکستر تا تمام نوازنده‌اش فوق العاده با هم دیگه هماهنگ و جوست و خیلی آهنگاش هم تنوع قشنگی داره. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. شما هم نظراتتون رو کامنت کنید ببینید به نظر شما کدوم یکیشون موفق تر بودن. ممنون، خداحافظ.